به نام خداوند رنگین کمان. درود بر شما دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم درباره یه موضوع خیلی اضطراری و فوری صحبت کنم واسهتون، راجع به شبکه سویی که یه تستنت لایه اول به حساب میاد. اومدن حدود 1 ساعت قبل یه توییت زدن و گفتن که دارن یه NFT خاص رو توزیع میکنن. یه در واقع یه کمپین زمستانه است، یه کمپین پایان سال که ترتیب داده و میستن لبز که در واقع شرکتیه که مسئولیت توسعه شبکه سویی رو بر عهده داره، این کمپین رو تشکیل داده به نام کپی هالیدیز، یعنی تعطیلات کپی. و شما همونجور که مشاهده می‌فهمید یه NFT میتونید بگیرید، یه سری گیفت باکس هست، شما گیفت باکس ها رو میگیرید، یه NFT هست توش در میاد، NFT کپی. و حالا در ادامه بهتون میگم که باید چه کاری انجام بدید. اما یه مقاله هم منتشر شده که حالا اینجا ما این مقاله رو اگه ببینیم، توی این مقاله یه سری نکات گفته شده. مثلا گفته که آقا توی زمانی که دیونت داشته، از زمانی که اومدن خب راجع به این کپی ها اطلاع رسانی کردن، گفته که حدود 100,000 تا یوزر یونیک آدرس داشتن، در واقع یوزرهای اختصاصی که اومدن توی برنامه شرکت کردن و این کپی ها رو مینت کردن. ولی خب الان به نظرم این کمپین مهمیه و گفتن 2 هفته جریان داره، اما من فکر میکنم میتونه زودتر از 2 هفته تموم بشه، یا میتونم بیان میگن کسایی که مثلا زودتر اومدن توی این برنامه شرکت کردن و آیتم های ریر تری رو همون اول کار به دست آوردن، اونا شانس بیشتری دارن برای اینکه حالا اگر ریواردی توزیع بشه در آینده در واقع جزء ارلی ها به حساب بیان. و موضوع بعدی اینه که ببینید نوشته Limited Release Gift Box، یعنی یه جوری داره میگه این محدوده و یه چیز خاص به حساب میاد. ولی خب حالا در ادامه میگم که باید دقیقاً چه کاری انجام بدید که کامل بتونید از این پتانسیلش استفاده ببرید. در ادامه یه ویدیو گذاشته که خب راجع به یه سری چیزا داخلش توضیح دادم، من حالا به اون ویدیو کاری ندارم. اما خب کاری که باید انجام بدیم چیست؟ وارد وبسایت capi.art میشیم، لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. کیف پول وصل میکنید. من کیف پول سویی رو دارم استفاده میکنم، کیف پول اصلی که خود بنیاد سویی در واقع اونو توسعه داده، و شما میتونید از کیف پول مارشن هم استفاده کنید، فرقی نمیکنه. اونم یه بخش داره که از شبکه سویی پشتیبانی میکنه. همونجوری که مشاهده میفرمایید اینجا گیفت باکس های مختلفی رو داریم، قیمتشون هم مشخصه. شما با هر بار فاست گرفتن که از توی کیف پول میتونید از توی سرور دیسکورد سویی هم یه بخش دیونت فاست هست، از اونم میتونید درخواست فاست بدید. از این دو راه میتونید با هر بار درخواست فاست فکر کنم بیاید 2 تا از این گیفت باکس ها رو باز کنید و 2 تا از این کپیا گیرتون میاد و دلیل داره که 2 تا میتونید بگیرید که حالا در ادامه میگم. یه پرمیوم گیفت باکس هم داره که اگه شما به 3 تا از دوستاتون در واقع 3 تا گیفت باکس برای 3 تا از دوستاتون بفرستید، میتونید در واقع این پرمیوم گیفت باکس رو بگیرید. یه کپی خیلی خاص بهتون میده که یه حالت ریرتری داره و بک‌گراند داره و یه مقداری شکل بهتری داره. اما اگر اونم نتونستید انجام بدید هیچ مشکلی نیست. اینجا از بخش برید، اگه درست تلفظ کرده باشم، میتونید اینجا 2 تا از کپی هایی که گرفتید توی این گیفت باکس ها رو انتخاب بکنید و بعدش با هم دیگه ترکیب کنید و یه کپی جدید بگیرید و این کار رو همینجوری ادامه بدید. یعنی چندین بار انجام بدید، هی جنریت این کپی ها میره بالاتر، هی نسلشون میره بالاتر و بروزتر میشه، ریرتر میشه، بهتر میشه. باید یه مقدار خلاقیت و حوصله به خرج بدید و سعی کنید سریع بعد از دیدن این ویدیو گیفت باکس خودتون رو بگیرید. بعدش بیاید شروع کنید اینا رو با هم دیگه هی جفت به جفت ترکیب کنید تا اینکه به یه آیتم خیلی ریر و خوب برسید. در نهایت وقتی این کارو کردید، خودشون توی رشته توییتی که گذاشتن گفتم بیاد یه توییت بزنید، از هشتگ کپی هالیدیز استفاده بکنید و مثلا نگاه کنید این کپی که اینجا میبینید این NFT واقعا ریره و ببینید چه تریت هاشو میبینید. تریت ها واقعا متفاوته، چون وقتی شما گیفت باکس رو باز میکنی یه NFT گیرت میاد که تریت خاصی نداره، همون مین تریت اولیه رو داره، یه چیز خام به حساب میاد. ولی خب وقتی با هم دیگه ترکیب میکنید ممکنه به یه آیتم خیلی خاص و خوب برسید که ارزش داشته باشه. توییت بزنید، احتمالاً توییت ها رو رصد میکنن و گفتن که هشتگ کپی هالیدیز رو بزنید. و حالا من نمیدونم دارم درست میگم، تلفظ رو اگه اشتباه گفتم به بزرگی خودتون ببخشید، این مقدارم عجله داشتم برای ضبط ویدیو. و توییت که زدید این هشتگ رو بزنید و خلاص، همین چیز دیگه باقی نمیمونه، نکته دیگه ای نداره. سعی کردم راجع به همه چیز صحبت کنم. حالا اگه نکته دیگه ای باشه من حتما توی کانال تلگرام اطلاع رسانی میکنم و میتونید حالا حتی اینجا کپی هم خرید و فروش بکنید. مارکت پلیس NFT تقریبا و
ولی خب بهترینش اینه که شما همین گیفت باکس رو بگیرید. کپی هالیدی گیفت باکس، بعدش هم کاری که گفتم و انجام بدید. دوستتون دارم، امیدوارم که خداوند مهربان یار و همراهتون باشه و تا این ویدیوی دیگه خدا نگهدار.